درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در قسمت سوم از فصل پنجم دوره آموزش حسابداری هستیم. در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع امروزمون موضوع فرض واحد اندازه‌گیریه. فرض واحد اندازه‌گیری چی میگه؟ بهش فرض واحد پولی هم میگن. بعضی جا اگه دیدین نمیشن فرض واحد پولی، فرقی نداره. بعضی جا فرض واحد اندازه‌گیریه، بعضی جا اسمش فرض واحد پولیه. این فرض به این موضوع اشاره داره که آثار و نتایج تمامی رویدادهای مالی تحقق یافته در کسب و کار باید با یه واحد مشترک ثبت بشه که اون واحد مشترک واحد پولیه. در واقع الان براتون یه مثالی میزنم تا این موضوع براتون جا بیفته. ما اگه در بدو تصمیم گیری در بحث سرمایه گذاری دوتا کسب و کار مختلف باشیم، یکی از چیزهایی که خب خیلی مهمه که بررسی کنیم و بهش دقت بکنیم بحث مثلا گزارش تراز اون شرکته، گزارش دارایی ها و بدهی های اون شرکت. مثلا اینجا ما دوتا کسب و کار داریم. یکی کسب و کار مجیده که کسب و کار مجید مثلا دارایی هاش 5 تا ساختمونه، 2 تا ماشینه. یک کسب و کار هم داریم کسب و کار رضا که دارایی هاش 10 تا ماشینه با 1 دونه ساختمون. اگه تنها اطلاعاتی که از این 2 تا شرکت داشته باشیم همین باشه، یعنی کسب و کار رضا و کسب و کار مجید، یکی 2 تا ماشین 5 تا ساختمون، یکی 10 تا ماشین 1 دونه ساختمون. و در همین شرایط محدود و فرضی اگر بخوایم تصمیم گیری انجام بدیم، به نظرتون سرمایه گذاری تو کسب و کار مجید منطقی تره، خرید سهام مجید به صرفه تره، یا خرید کسب و کار رضا به صرفه تره؟ یه ذره فکر بکنید ببینید که با توجه به تعداد ماشینا و تعداد خونه هاشون کدوم منطقی تره که سهامشو بخریم. مطمئنم اکثرتون دارید جواب میدین که خب اوکی، گفتی 2 تا ماشین، 10 تا ماشین، 5 تا ساختمون، 1 دونه ساختمون، ولی ماشین مثلا با چه مدلی؟ ساختمون کجای منطقه، کدوم منطقه قرار داره، چند متر، مشخصاتش چیه؟ خب فقط با صرفا اسم ساختمون یا اسم ماشین که ما نمیتونیم تصمیم گیری کنیم. ممکنه اون 2 تا ماشینی کسب و کار مجید از 100 تا ماشین مثلا کسب و کار رضا گرونتر باشه، یا 1 دونه ساختمون رضا از 50 تا ساختمون مجید هم ارزشش بیشتر باشه. پس برای همین نتیجه گیری ما دارای ابهامه و اگه بخوایم این ابهامه رو برطرف بکنیم باید به کسب و کار مجید و رضا سر بزنیم، بیایم و به فرض مثال ماشیناشو ببینیم، یه برآوردی از قیمت ماشینا داشته باشیم، ساختموناشو ببینیم، یه برآوردی از قیمت ساختموناشون داشته باشیم. در نهایت که برآوردامونو کردیم به این نتیجه برسیم که کدوم کسب و کار ارزش بیشتری داره. حالا این برآورده بماند که خودش زمان بره، خودش هزینه بره، یه متخصص باید بیاری قیمت گذاری انجام بده، قیمت گذاری ها یا دقیق باشه یا نباشه و هزار اما اگر دیگه اینجا وجود داره. ولی شرایط دیگه یا فرض بکنید که کسب و کار مجید دارای این که به جای اینکه بگیم 2 عدد ماشین 10 میلیون تومان ماشینه و 55 میلیارد ساختمون، و کسب و کار رضا دارای مثلا 70 میلیون ماشین و 100 میلیارد ساختمون. خب اینجا خیلی چیزا مشخص میشه دیگه. ما نمیخواد بریم ببینیم مدل ماشینا چیه، نمیدونم خونه کجای، تو کدوم منطقه قرار داره، مثلا مشخصاتش چیه. اینجا دیگه چون قبلا این ارزش گذاری انجام شده، ما به عنوان تصمیم گیرنده که در شرایط فرضی قرار طبق همین دیتا اطلاعات تصمیم گیریمون رو انجام بدیم، خب به این نتیجه میرسیم کسب و کار مجید 55 میلیارد و خورده میارزه، کسب و کار رضا 100 و خورده میلیارد میارزه. و البته اینجا اشتباه 10 میلیارد نوشته شده ولی 100 میلیارد باید باشه. و اینجا خب تصمیم میگیریم که کسب و کار رضا کسب و کار بهتره برم که کسب و کار رضا در واقع سرمایه گذاری کنم.
بچه‌ها این شرایط فرضی بوده. حالا شما شاید بگید که نه، مثلا کسب و کار فقط به ماشین و خونش نیست که، به اعتبار برندشه، به محصولی که داره میده، به رقبایی که داره، به سودی که میده، به مقدار فروشی که داره، به مثلا 1000 تا پارامتر دیگر الان برای من میارید. من یادتون باشه گفتم در محیط فرضی که ما داریم، یعنی فقط همین دوتا دیتا رو داریم، هیچ دیتای دیگه وجود نداره. با وجود این دوتا دیتا چی کار میکنیم؟ پس اینو با اون موضوع که ما قرار بشه بریم یه جا سرمایه گذاری کنیم و فقط بریم دارایی هاشون رو بشمریم نیست، بدهی هاشون وسط و 1000 فاکتور و پارامتر دیگه وجود داره. ولی در همین شرایط فرضی ما در بخش بالا به ابهام رسیدیم و با 1000 زور و زحمت و قیمت گذاری تونستیم یه ذره گلیممون رو عذاب بکشیم و اتفاقی که افتاد اینه که حتی با همون قیمت گذاری هم در نهایت به واحد پولی رسیدیم و در بخش پایین واحد پولی دیگه حاضر و آماده بود و ما راحت تر میتونستیم تصمیم گیریمون رو انجام بدیم. در واقع این مثالی که من براتون زدم یه جورایی داره مزایای استفاده از واحد پولی رو به شما میگه. مزایاش چیه؟ میگه استفاده از فرض واحد پولی یکی باعث مقایسه پذیر شدن گزارشات یک کسب و کار با یک کسب و کار دیگه میشه. همونجور که خودتون هم دیدین خیلی راحت ما تونستیم دو تا کسب و کار رو با هم از نظر ریالی و مقدار ریالی دارایی هاشون یه مقایسه درستی داشته باشیم. ارائه یه واحد پولی مشترک باعث آسان‌تر شدن ثبت رویدادها میشه. خب دیگه ما با 1000 مدل سناریوی مختلف سر کار نداریم. فرض کنیم مثلا ما تو حسابداری مجبور بودیم یه بار بیایم یه ساختمون رو مثلا سندش رو ثبت کنیم، یه بار مجبور بودیم بیایم یه ماشین ثبت بکنیم، یه بار مجبور بودیم بیایم یه تراکتور ثبت بکنیم. خب مثلا یه چیز خیلی پیچیده و عجیب غریبی میشد، در نهایت هم به دردمون نمیخورد، فقط میتونستیم یه لیستی از دارایی هامون داشته باشیم. ولی دیگه راحت میایم مثلا میذاریم ساختمان 100 میلیارد و همین ثبت تو حسابداری ثبت میشه و اسنادش هم بایگانی میشه و تمام. دیگه چه مزایایی داره؟ تصمیم گیری راحت‌تر و سریع‌تر استفاده کنندگان که همونطور که دیدین خب ما خودمون در جایگاه یه تصمیم گیرنده که در همون مثالی که براتون زدم قرار گرفتیم، تو بالای چقدر دردسر کشیدیم، در نهایت هم به ابهام رسیدیم، تو پایینی راحت‌تر تصمیم گیری کردیم. در کنار مزایایی که فرض واحد پولی یا فرض واحد اندازه‌گیری برای ما داره، معایبی هم داره. من معایبش هم خواستم براتون بنویسم که بدونید. معایبش چیه؟ میگه جلوگیری از ثبت رویدادهایی مانند کیفیت و سطح نیروی انسانی. در کنار اینکه حالا یه سری چیزایی که بعد مالی دارن و با پول میشه اندازشون گرفت و خیلی راحت میشه ثبتشون کرد، ما در یه شرکت فقط پارامتر پولی که نداریم، یه شرکت پارامترهای دیگه هم داره، مثلا کیفیت و سطح نیروی انسانی که تو اون شرکت هستن، روابط اون کارکنان با هم دیگه، کار تیمی که با هم دارن، روابط یک کسب و کار با دیگر کسب و کارهایی که تو صنف خودش، اعتباری که اون کسب و کار داره، سابقه‌ای که اون کسب و کار داره، میزان محبوبیتی که یک کسب و کار بین مردم داره، کیفیت محصولات و خدماتی که یک کسب و کار به مردم میده و از همه مهمتر استفاده از واحد پولی مخصوصا برای کشورهایی که اقتصاد تورمی دارن یه ذره سخته، بابت اینکه ما مثلا امسال میایم یه خونه رو میخریم 10 میلیون، سال بعد ارزش اون خونه شده، ارزش منصفانه اون خونه شده 20 میلیون، ولی تو حسابهای دفتری ما همچنان 10 میلیون ثبت شده. که این هم میشه یه جورایی معایب واحد پولی که این معیار داره، این فرض داره و بیشتر توی کشورهایی که اقتصاد تورمی مثل ایران دارن این قضیه صدق میکنه، که البته اینم راه حل داره. مثلا کشورها میان با یه مسئله‌ای به اسم تجدید ارزیابی دارایی هاشون رو هر چند سال یه بار، معمولا هر 5 سال یه تجدید ارزیابی انجام میدن و طی همون تجدید ارزیابی میان دوباره مثلا اون ساختمونه رو قیمت گذاری میکنن، ماشینالاتشون، هر چیزی که دارن، به هر دارایی‌هایی که دارن رو یه تجدید ارزیابی میکنن و ترازشون رو به روز رسانی میکنن که استفاده کننده ها بتونن اطلاعات درستری رو ببینن.
پس تا اینجا ما فرض واحد پولی یا واحد اندازه‌گیری رو با هم رفتیم. من براتون توضیح دادم فرضش چیه، مزایاش چیه، معایبش چیه و رسیدیم به بخش سوالات متداول. بچه‌ها قسمت‌های مربوط به فصل پنجم خیلی قسمت‌های طولانی نیست. من یه ذره زیاد دارم نسبت به سایر ویدیوهایی که سایر مجموعه دارن توضیح میدم، ولی بیشتر دوست دارم عمیق‌تر بشیم. ولی کلا هر کاریشم بکنیم خیلی موضوع زیادی نداره بخوام خیلی بهتون توضیح بدم. سوال اول میگه در این فرض گفته شده تمامی رویدادهای مالی فقط بر اساس واحد پولی ثبت شه، اما در نرم افزار حسابداری امروز میشه تعداد و حجم و میزان کالا رو نیز ثبت کرد. آره میشه. تو نرم افزارهای حسابداری الان ما میتونیم خب ثبت‌های مختلفی داشته باشیم، فاکتور بزنیم، تعداد کالا رو مشخص کنیم، خروج انبار بزنیم، رسید انبار بزنیم، نمیدونم کارهای مختلفی انجام بدیم، ولی اون خروج انبار، اون رسید انبار، اون فاکتور فروش، اون فاکتور برگشت فروش در نهایت تو همون نرم افزار هم مقدار ریالیش میاد تو دفاتر سیستمی ثبت میشه. یعنی ما یه بحثی داریم سیستم هایی مثل سیستم فروش در نرم افزار، سیستم خزانه، سیستم انبار و یه سیستم حسابداری داریم که اون سیستم حسابداری میشه دفتر حسابداری ما و در دفتر حسابداری فقط اون در واقع نتیجه مالیش میره ثبت میشه بچه‌ها. پس سیستم‌های حسابداری هم دارن در همون راستا پیش میرن و فرض واحد پولی رو کاملا رعایت میکنن. اینم سوالا رو آوردم شاید بعضیاتون دیده باشین و یه ذره براتون جای سوال باشه. خب تو نرم افزار ما میریم فاکتور میزنیم، ما نمیریم مثلا عدد و ریال بزنیم. نه خب شما فاکتور میزنید، خود نرم افزار میاد تبدیلش میکنه به واحد پولی و سند حسابداری. خب بچه‌ها این جلسه‌مون تموم شد. ما تو جلسه قبلی فرض تفکیک شخصیت رو دیدیم، براتون توضیح دادم. اگه ندیدش میتونید برگردین فرض تفکیک شخصیت رو ببینید. در جلسه بعدی هم فرض تعهدی رو قراره با هم بررسی کنیم که امیدوارم همراه من باشید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. اگر از ویدیوها خوشتون اومد، اگه دوست داشتین ویدیوهای بیشتری از مجموعه حساب تیوب ببینید، میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، عضو گروه تلگرام، کانال تلگرام، اینستاگراممون بشین. اونجا هم اطلاع رسانی می‌کنیم ویدیوهای جدید و اگه مشتاق باشید که ویدیوها رو تماشا بکنید میتونید از این طرق ما رو پیدا بکنید. وبسایتمون هم هست، میتونید وارد وبسایت بشین، منوی بالا دوره ها هستش، وارد دوره ها میتونید بشین. کامل ترین مرجعی که میتونید بهش مراجعه کنین وبسایته که هم توضیحات متنی داره، عکسی داره، ویدیو داره و همه چی کامل و جامع توضیح داده شده. نظر یادتون نره، نظرتون باعث دلگرمی ماست. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.